رابطه مصرف زیاد نگهدارنده‌های غذایی با برخی از سرطان‌ها و آلرژی‌ها مشخص شده، جوری که الان غذاهایی که حاوی نگهدارنده هستن به عنوان یک ترس غذایی توی جامعه ما شناخته میشن. ولی از طرف این مصرف مقدار مشخصی از این نگهدارنده‌ها هم از نظر FDA، هم از نظر کودکس و هم از نظر معاونت غذا و دارو مشکلی نداره و میتونه مجاز باشه. توی این ویدیو می‌خوایم بگیم نگهدارنده‌های غذایی اصلاً چی هستن، تو چه غذاهایی بیشتر میتونین اونها رو ببینین و مضرات احتمالیشون میتونه چی باشه. اول از همه بگیم نگهدارنده‌های غذایی چی هستن؟ نگهدارنده‌ها ترکیبات طبیعی یا شیمیایی هستن که وقتی به غذا اضافهشون می‌کنیم باعث میشن که عمر غذا افزایش پیدا کنه یا اصطلاحاً غذا فاسد نشه. در کنارش ممکنه باعث بهبود طعم و رنگ و حالا مزه و اینها هم بشن. از نظر تقسیم بندی نگهدارنده‌ها رو به روش‌های مختلفی تقسیم بندی می‌کنن، ولی که از معروف‌تریناش اینه که نگهدارنده‌ها رو به 3 دسته تقسیم می‌کنن. یکی از اونها نگهدارنده‌هایی هستن که ضد میکروبیان، یعنی مانع رشد میکروب میشن، مثل نمک. یه سری از نگهدارنده‌ها اونهایی هستن که مانع واکنش‌های اکسیداسیون میشن، مثلا TBHQ یا حتی ویتامین E. و یه سری از نگهدارنده‌ها هستن که مانع واکنش‌های آنزیم میشن، مثل واکنش‌های مایلارد که ممکنه در مرباها و اینها اتفاق بیفته. ولی اگه بخوایم چند تا از این نگهدارنده‌های طبیعی رو با هم مثال بزنیم، شاید قدیمی‌ترینش میشه نمک. نمک با اون محیط نمکی و با فشار اسمولاریته بالایی که ایجاد میکنه مانع رشد میکروب‌ها میشه و یک ضد میکروب هست که از قدیم توی مثلا نمک سود کردن گوشت‌ها و ماهی‌ها ازش استفاده می‌شده. امروزه توی مثلا کنسروهای مثل رب گوجه و حتی مثلا کنسرو ماهی به عنوان نگهدارنده اصلی داره استفاده میشه. از عوارضش میتونیم بگیم که خب نمک زیاد میتونه با خب فشار خون، بیماری‌های قلبی عروقی و حتی پوکی استخوان در ارتباط باشه. یکی دیگه از نگهدارنده‌های طبیعی میشه شکر. شکر هم وقتی زیاد بشه اون میزان آب در دسترس خب میکروب‌ها رو خارج میکنه، باعث میشه فشار اسمولاریته خیلی زیادی ایجاد بشه. همین فشار اسمولاریته باعث میشه میکروب‌ها نتونن رشد کنن. مثلا در مرباها، در ژله‌ها، در انواع شیرینی‌ها ما میتونیم ببینیم که از شکر به عنوان نگهدارنده دارن استفاده میکنن. ولی خب از عوارض شکر بخوایم بگیم، به صورت مستقل خودش میتونه باعث التهاب تو بدن بشه، میتونه باعث رشد تومور بشه و کلی مشکلات دیگه که ویدیو در موردش داریم، لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم. سرکه هم به عنوان یه نگهدارنده طبیعی دیگه معرفی میشه که به خاطر اون خاصیت ضد عفونی کنندگی داره و اون حالت اسیدی که ایجاد میکنه مانع رشد میکروب ها و همچنین کپک ها میشه. خب ما در ترشی ها و محصولات مخمری میبینیم که از سرکه به عنوان نگهدارنده استفاده میشه. حتی از آب لیمو و استیک هم در برخی از محصولات به عنوان نگهدارنده استفاده میشه که تقریبا مشابه عملکرد همون سرکه رو ایجاد میکنه و مانع رشد برخی از باکتری ها میشه. تقریبا عوارض خیلی خاصی ندارن مگر اینکه شما خب زخم دهان داشته باشید یا مشکلات گوارشی که میتونه اونا رو اذیت کنه. خب این از نگهدارنده‌های طبیعی بود. بریم سراغ نگهدارنده‌های شیمیایی. یکی از اون معروف ترین هاش بنزوات سدیمه. بنزوات سدیم ترکیبی هست که هم مانع رشد کپک ها و هم مانع رشد میکروب ها میشه. بیشتر در نوشیدنی ها، سس ها و مرباها میبینیم از اون استفاده میشه. اگر در مقدار خیلی زیاد استفاده بشه در حضور ویتامین C میتونه تبدیل به بنزن بشه که یک ماده سرطانزا هست. از طرفی مصرف زیادش در کودکان میتونه باعث بیش فعالی بشه یا حتی باعث مشکلات پوستی مثل کهیر بشه. نگهدارنده معروف شیمیایی دیگه میشه نیتریت سدیم و نیترات سدیم که در گوشت‌های فرآوری شده مثل سوسیس کالباس و حالا بیکن ها زده میشه. این نیتریت علاوه بر این که خب باعث این میشه که محصول گوشتی فاسد نشه یا حتی باکتری های مثل کلستریدیوم بوتولیس نتونن رشد کنن، باعث بهبود طعم و مزه این محصولات هم میشه. ولی خب از طرف مصرف زیادش دیدن میتونه باعث سرطان‌های مثل معده و روده بشه. حتی در نوزادان میتونه باعث مسمومیت‌ها و بیماری‌هایی بشه و حتی میتونه باعث مشکلات قلبی بشه. ممنون میشم اگه تا اینجا ویدیو به درت خورده قلب توی کامنت‌ها برام بذاری و ویدیو رو لایک کنی. سوربات پتاسیم هم یه ترکیب دیگه هست که مانع رشد مخمرها و کپک‌ها میشه. معمولاً در محصولات نانوایی و بیکینگ مثل حالا کیک‌ها، کلوچه‌ها اینا دیده میشه. در برخی از پنیرها هم ممکن از اون استفاده بشه. این ترکیب اگه در مقدار خیلی زیاد استفاده بشه علاوه بر اینکه میتونه باعث مشکل گوارشی و دلدردها و اینها بشه، میتونه باعث کهیر و حتی مشکلات پوستی هم بشه. پرپیونات ها هم جزء ترکیبات دیگه ای هستن که در محصولات بیکینگ و نانوایی زیاد استفاده میشن. اینها هم ترکیبات ضد قارچ هستن. این ترکیبات هم باز اگر در مقدار زیاد استفاده بشه میتونه باعث آلرژی بشه، میتونه باعث مشکلات پوستی بشه و حتی میتونه باعث اسهال بشه. یه ترکیب دیگه میشه دی اکسید گوگرد. این دی اکسید گوگرد معمولا در
خشکبار خیلی استفاده میشه، مثلا قیسی تیزابی یا مثلا کشمش‌های تیزابی معمولا از گوگل استفاده میکنن که در مصارف خیلی بالا باز میتونه باعث حملات آسم بشه، مشکلات تنفسی ایجاد کنه یا باعث سردرد بشه. گفتیم یه دسته از نگهدارنده ها جزء نگهدارنده‌هایی هستن که در روغن‌ها و محصولاتی که مرتبط با روغن‌ها هستن، مثل انواع سیب زمینی‌های سرخ کرده، چیپس‌ها، اینا دیده میشن، مثلا حالا TBHQ که یک آنتی اکسیدان صنعتی است، یا حتی ویتامین ای. این ترکیبات به اون خاصیت آنتی اکسیدانی که عمل میکنن باعث میشن که اون فساد اکسیداتیو در این محصولات کمتر رخ بده و عمر محصول افزایش پیدا کنه و تغییر مزه هم نده. این کلیتی از بیشترین نگهدارنده‌های مصرفی در محصولات غذایی بود. همیشه سعی کنین غذاها رو به صورت تازه و دست اول استفاده کنین تا نخواین درگیر این نگهدارنده‌ها بشید.